ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، در گفتار پیشین حکایت از شاه یزدگرد کردیم که پسرش بهرام را به تربیت نعمان و منظر عرب داد. آنها سوگند صداقت خوردند که شاهزاده را از دل و جان می پرورند و از پاک نژادان 2 زن تازی و 2 زن فارس انتخابیده تا 4 سالگی در آغوش مهر آنها تربیتش کردند. بعداً موبدان از هر دانش چندان یادش دادند که اندر هنر داد مردی بداد. چون به 18 سالگی رسید، به قول حکیم فردوسی چو شد سال آن نامور بر 3-6، بسا فرهنگی هم شده بود و خیلی جنگی هم. سپس بهرام سزاوار خیش یک اسب نبرد انتخابید و 2 کنیز گورخ نازپرور و زندگی را به کام دل خیش کرد. واقعاً شاهزاده چندان به شکار گور دل داده بود که بهرام گورش می خواندند. روزی با یکی از دلارامهایش که آزاده چنگی نام داشت به شکار رفت و جفت آهوی را دیده پرسید که کدام را می خواهی بزنم. چنین گفت آزاده: ای شیر مرد، به آهو نجویند مردان نبرد. بتوانی نر این جفت را ماده گردان و ماده اش را نر، تا بگویم که بوده مرد پرهنر. بهرام با 2 تیر شاخهای آهوی نر را از سرش دور انداخت، از 2 تیر دیگر بر سر آهوی ماده شاخها بساخت، یعنی نر را ماده کرد و ماده را نر. سپس از پشت آهوی دیگر تاخت و بر گوشش مهره انداخت که آهو با پای گوشش را خارید و بهرام همان هنگام با خدنگ سر و گوش و پای آن را یک جا بدوخت. دل آزاده به آهو بسوخت و ابا شاه گفت: این نه مردانگی است، نه مردی، تو را خوی دیوانگی است. بهرام سر قهر کنیزش را از اسب افکند و بر سرش چندان اسب راند که او همه در خون و خاک زیر پای حیان شد هلاک. بار دیگر همراه لشکر به شکارگاه شد و شیر را دید که گور را می درید. همانا کمان برکشید و تیر انداخت که شیر و گور را هم بدن ساخت. دفعه 3 یک گله شترمرغ دید و همه را به یک نقطه بدن تیر انداخت و استادش منظر را حیران ساخت. منظر از یمن مصور آورد که همه هنرهای بهرام را در شکار تصویر کرد و آن نگار را نزد شهریار یزدگرد فرستادند. شاه فرزندش را به بارگاه خواست.
بهرام در اندک مدت از پدر دلمانده شد و از این باب با نومان درد دل کرد و به منظر نامه نوشت. منظر در پاسخ پندش داد که سر از راه پدر نپیچد، خردمند باشد و به نیک و بد شاه خرسند. در این گفتار ادامه قصه شاه یزدگرد و پسرش بهرام گور را خواهید شنید. گوینده ها نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده و بنده. بند کردن یزدگرد بهرام را و باز آمدن او نزد منظر. چنان بود که یک روز بر بزمگاه، همه بود بر پای در پیش شاه. چو شد دیر بر پای خواب آمدش، هم از ایستادن شتاب آمدش. پدر چون بدیدش به هم بر دو چشم، به تندی یکی بانگ برزد ز خشم. بدش هیم فرمود کو را ببر، کز این پس نبیند کلاه و کمر. بر او خانه زندان کن و بازگرد، نزیبد بر این گاه ننگون نبرد. به ایوان همه بود خسته جگر، ندیدند در آن سال روی پدر. مگر روز نوروز و جشنی سده، که او پیش رفتی میانی رده. چنان بود که تینوش رومی ز راه، فرستاده آمد به نزدیک شاه. ابا بدرو برده و باژ روم، فرستاد قیصر بدین مرز و بوم. چو آمد شهنشاه بنواختش، سزاوار او جایگه ساختش. فرستاد بهرام زی او پیام، که ای مرد بیدار گسترده کام. ز کهتر به چیز بیازرد شاه، و از او دور گشتند همه بیگناه. تو خواهشگری کن به تو بخشدم، مگر بخت پژمرده بدرخشدم. سوی دایگانم فرستد مگر، که منظر مرا به ز مام و پدر. چو تینوش بشنید پیغام اوی، برآورد از این آرزو کام اوی. دل آزار بهرام از آن شاد گشت، و آن بند بی مایه آزاد گشت. به درویش بخشید بسیار چیز، و آن جایگه رفتن آراست نیز. همه زیر دستان خود را بخواند، شبی تیره چون باد لشکر براند. به یاران چنین گفت یزدان سپاس، که رفتیم و ایمن شدیم از هراس. چو آمد به نزدیک شهر یمن، پذیره شدش کودک و مرد و زن. برفتند نعمان و منظر ز جای، همه نیزه داران پاکیزه رای. چو منظر به بهرام نزدیک شد، ز گرد سپه روز تاریک شد. پیاده شدند آن دو آزاده مرد، همه گفت بهرام تیمار و درد. ز گفتار او چند منظر گریست، بپرسید و گفت اختر شاه چیست؟ که هرگز نیاید به راه خرد، ز کردار ترسم که کیفر برد. بدو گفت بهرام کین خود مباد، که گیرد ز شومخترش نیز یاد. فرود آوریدش همانجا که بود، بران نیکویی نیکویی ها فزود.
بجز بزم و میدان نبودیش کار، وگر بخشش و کوشش کارزار. آمدن یزدگرد به طوس و کشتن اسب آبی او را. بر این نیز چند زمان برگذشت، به ایوان پدر پوری فرخ بدشت. وزان پس غم و شادی یزدگرد، سر آمد همه زختری تیزگرد. زی شاهی پراندیشه شد یزدگرد، زی هر کشور موبدان کرد گرد. به اخترشناسان بفرمود شاه، که تا کرد هر یک به اختر نگاه. که تا کی بود در جهان مرگی او، کجا تیره گردد سر و ترگی او. چو باشد کجا باشد آن روزگار، که پژمرده گردد رخی شهریار. ستاره شمر گفت کین خود مباد، که شاهی جهان گیرد از مرگ یاد. چو بختی شهنشاه بدرو شود، از ایدر سوی چشمه سو شود. فراز آورد لشکر و بوق و کوس، به شادی نظاره شود سوی طوس. بر آن جایگه بر بود هوش او، چونین روز نگذشت بر گوش او. از این دانش ار یاد گیرد بد است، که این راز در پرده ایزد است. چو بشنید از او شاه سوگند خورد، به خراد برزین و خورشید زرد. که من چشمه سو نبینم به چشم، نه هنگام شادی نه هنگام خشم. بر این نیز بگذشت گردون 3 ماه، زمانه بجوش آمد از خون شاه. ز بینیش بگشاد یک روز خون، پزشک آمد از هر سوی رهنمون. به دارو چو 1 هفته بستی پزشک، دیگر هفته خون آمدی چون سریشک. رفتن یزدگرد به چشمه سو، به گفتار موبد و کشتن اسب آبی او را. بدو گفت موبد که ای شهریار، بگشتی تو از راه پروردگار. تو گفتی که بگریزم از چنگ مرگ، کجا نیستد مرگ هرگیز به برگ. تو را چاره آن است که از راه شهد، سوی چشمه سو گرایی به مهد. نیایش کنی پیش یزدان پاک، بزاری بگردی بر آن گرم خاک. بگویی که من ژنده ناتوان، زده دام سوگند پیشی روان. کنون آمدم تا زمانم کجاست، به پیش تو ای داوری داد و راست. چو بشنید شاه این پسند آمدش، همان درد را سودمند آمدش. بیاورد 300
ایماری و مهد گذر کرد بر سوی دریای شهد. شب و روز تازان به مهد اندرون، زبینیش گه گه همی رفت خون. چون نزدیکی چشمه سو رسید، برون آمد از مهد و دریا بدید. و آن آب لخت بسر برنهاد، ز یزدان نیکی دهیش کرد یاد. زمان زبینی نیامد شخون، بخورد و بیاسود با رهنمون. منی کرد و گفت اینت آیین و رای، نشستم چی باییست چندی بجای. چو گردن کشی کرد شاه رمه، که از خویشتن دید نیکی همه. ز دریا برآمد یکی اسب خینگ، سرینگیر چون گور و کوتاه لنگ. دمان همچو شیر ژیان پر ز خشم، بلند و سیه باره و زاغ چشم. کشان دم بر پا و بریال بوش، سیه سم و کفکفکن و شیرکوش. چنین گفت با مهتران یزدگرد، که این را سپاه اندر آرند گرد. بشد گرد چوپان و دو کورتاز، ابازین و پیچان کمند دراز. چی دانیست راز جهاندار شاه، که آورد آن اژدها را بر راه. که دانیست راز خدای جهان، که آورد آن اژدهای دمان. فرو ماند چوپان و لشکر همه، برآشفت از آن شهریار رمه. همانگاه برداشت زین و لگام، به نزدیکی آن اسب شد شادکام. چنان رام شد خنگ بر جای خویش، که ننهاد دست از پس و پای پیش. ز شاه جهاندار بیستد لگام، به زین برنهادن همی بود رام. چو زین برنهادش برآهیخت تنگ، نجنبید بر جای باز آن نهنگ. پس پای او شد که بنددش دم، خروشان شد آن باره سنگ سم. بغورید و یک جفته زد بر سرش، به خاک اندر آمد سر و افسرش. ز خاک آمد و خاک شد یزدگرد، چی جوی تو زین بر شده هفت گرد. چو از گردش او نیابی رها، پرستیدنی او نیارد بها. به یزدان گرا و بدو کن پناه، خداوندی خورشید و گردنده ماه. چو او کشته شد اسب آبی چو گرد، بیامد بدان چشمه لاژورد. به آب اندرون شد تنش ناپدید، کسی در جهان این شگفتی ندید. ز لشکر خروش برآمد چو کوس، که شاها زمان آوریدت به توس. همه جامه ها بردریدند پاک، همه ریختند از بر یال خاک. و زان پس بکافید موبد برش، میانی تهیگاه و مغز سرش. بیاگند یکسر به کافور و مشک، به دیبا تنی شاه بستند خشک. به دیبا بپوشید روشن برش، نهاده ز مشک افسر بر سرش. به تابوت زرین و در مهد ساج، سوی پارس رفت آن خداوند تاج. چنین است رسم سرای سپنج، یکی شادمان دیگری زو برنج. تو رامی و با تو جهان رام نیست، چنان خورده باشی به از جام نیست. در این تیره خاک از سپهر بلند، چو آرام یابی بترس از گزند. پرستیدن دین به است از گناه، چو باشد کسی را بر این دستگاه. نشاندن میهان خسرو را به تخت. چو در دخمه شد شهریار جهان، از ایران برفتند گریان میهان.
کنارنگ با موبد و پهلوان، خوشیوار و دستور روشن روان. همه پاک در پارس گرد آمدند، بری دخمه یزد گرد آمدند. چو گستهم کو پیل کشتی بر اسب، دیگر قارنی گرد پوری گوش اسب. چو میلاد با آرشی مرزبان، چو پیروزی اسپ افکن از گرزبان. دیگر هر کی بودند از ایران میهان، بزرگان و کنداوران جهان. کجا خارشان داشتی یزدگرد، همه آمدند اندر آن شهر گرد. چنین گفت گویا گوشسپی دبیر، که این نامداران برنا و پیر. جهاندار ما تا جهان آفرید، کسی زین نشان شهریار ندید. ندانیست جز کشتن و درد و رنج، ز کهتر نهان کردنی رای و گنج. از این شاه ناپاکتر کس ندید، نه از پهلوانان پیشین شنید. نخواهیم بر تخت از این تخمه کس، ز خاکش به یزدان بنالیم و بس. سرافراز بهرام فرزند اوست، ز مغز و دل و رای و پیوند اوست. ز منظر کشاید سخن سر به سر، نخواهیم بر تخت بیدادگر. بخوردند سوگنده های گران، هر آن کس که بودند از ایران سران. که از این تخمه کس را به شاهنشهی، نخواهیم با تاج و تختی مهی. بر این برنهادند و برخواستند، همه شهریار دیگر خواستند. چو آگاهی مرگ شاه جهان، پراکنده شد در میان مهان. الان شاه و چون پهلوانی سپاه، چو بیورد و شکنان زرین کلاه. همه هر یک گفت شاهی مراست، هم از خاک تا برج ماهی مراست. جهان پرآشوب شد سر به سر، چو از تخت گم شد سری تاجور. به ایران رد و موبد و پهلوان، هر آن کس که بودند روشن روان. بدین کار در پارس گرد آمدند، هم از این سخن داستان ها زدند. که این تخت شاهی سزاوار کیست، ببینید تا از دری کاری کیست. نبینیم بخشنده دادگر، که بندد بر این تخت زرین کمر. که آشوب بنشاند از روزگار، جهان مرغزار است بی شهریار. یکی مرد بود پیر خسرو بنام، جوان مرد و روشن دل و شادکام. هم از تخمه سرفرازان بود و به مرز اندر از بینیازان بود. و سپردند گردان بدو تاجگاه، برو انجمن شد ز هر سو سپاه. آگاهی یافتن بهرام گور از مردن پدرش.
پس آگاهی آمد به بهرام گور، که از چرخ شد تخت را بخت شور. پدرتان سرافراز شاهان بمرد و همون نام شاهی ببرد. بخوردند سوگند یکسر سپاه، که از این تخمه هرگز نخواهیم شاه. که بهرام فرزند او همچنوست، عذابی پدر یافت او مغز و پوست. یکی مرد برگاه بنشاندند، به شاهی همه خسروش خواندند. چو بشنید بهرام رخ را بکند، ز مرگی پدر شد دلش مستمند. برآمد 2 هفته ز شهر یمن، خروشیدن موبد و مرد و زن. چو 1 ماه بنشست با سوگ شاه، سر ماه نو را بیاراست گاه. برفتند نعمان و منظر به هم، همه تازیان یمن بیش و کم. همه زار با شاه گریان شدند، ابی آتش از درد بریان شدند. زبان برکشادند از آن پس زبند، که ای پرهنر شهریاری بلند. همه در جهان خاک را آمدیم، نه جویای تریاک را آمدیم. بمیرد کسی کوز مادر بزاد، رهش چون ستم بینم و مرگ داد. به منظر چنین گفت بهرام گور، که اکنون که شد روز ما تار تور. از این تخمه گر نام شاهنشهی، گسسته شود بگسلد فرهی. ز دشت سواران برآرند خاک، شود جای بر تازیان بر مغاک. پراندیشه باشید و یاری کنید، به مرگی پدر سوگواری کنید. ز بهرام بشنید منظر سخن، به مردی یکی پاسخ افکند بن. چنین گفت که این روزگاری من است، بر این دشت روزی شکاری من است. تو بر تخت بنشین و نظاره باش، همه ساله با تاج و با یاره باش. همه نامداران بر این هم سخن، که منظر به مردی فکنده است بن. ز پیشی جهانجوی برخاستند، همه تاختن را بیاراستند. بفرمود منظر به نعمان که رو، یکی لشکر ساز شیرانی نو. ز شیبان و غسانیان 10,000، فرازار گرد از دری کارزار. من ایرانیان را نمایم که شاه، کدام است با نام و گنج و سپاه. بیاورد نعمان سپاه گران، همه تیغداران و نیزه وران. بفرمود تا تاختنها برند، همه روی کشور به پی بسپرند. ره شورسان تا دری تیسفون، زمین خیره شد زیر نعل اندرون. زن و کودک خورد بردند اسیر، کسان رنج ها را نبود دستگیر. پر از غارت و سوختن شد جهان، چو بیکار شد تخت شاهنشهان. پس آگاهی آمد به روم و به چین، به ترک و به هند و به مکران زمین. که شد تخت ایران ز خسرو تهی، کسی نیست زیبای شاهنشهی. همه تاختن را بیاراستند، به تاراج بیداد برخاستند. به ایران همه هر کسی دست آخت، به شاهنشهی نیز گردن فراخت.
نامه نوشتن ایرانیان به منظر و پاسخ آن. چو ایرانیان آگهی یافتند، یکایک سوی چاره بشتافتند. چو گشتند از آن رنج یکسر ستوه، نشستند با یکدیگر هم گروه. که این کار از اندازه اندر گذشت، ز روم و ز هند و سواران دشت. یکی چاره باید کنون ساختن، دل و جان از این رنج پرداختن. بجستند آنگه فرستاده، سخنگو و بینادل آزاده. کجا نام آن گو جوانوی بود، دبیر بزرگ و سخنگوی بود. بدان تا به نزدیک منظر شود، سخن گوید و گفت او بشنود. به منظر بگوید که ای سرفراز، جهان را به نام تو آمد نیاز. نگهدار ایران و مکران تویی، به هر جای پشتی دلیران تویی. چو این تخت بی شاه و بی تاج گشت، ز خون مرز چون پری دراج گشت. تو گفتیم باشی خداوندی مرز، که این مرز را از تو دیدیم عرض. کنون غارت از توست و خون ریختن، به هر جای تاراج و آویختن. نبودی چونین پیش از این بدکنیش، ز نفرین نترسی و از سرزنیش. نگه کن بدین تا پسند آیدت، به پیران سرین سودمند آیدت. جز از تو یک داور دیگر است، کز اندیشه برتران برتر است. بگوید فرستاده چیزی که دید، سخن نیز کز کاردانان شنید. جوانوی دانا ز پیش سران، بیامد سوی دشت نیزه وران. به منظر سخن گفت و نامه بداد، سخنهای ایرانیان کرد یاد. سخنهاش بشنید شاهی عرب، به پاسخ بدو هیچ نگشاد لب. چنین گفت کی دانشی راه جوی، سخن زین نشان با شهنشاه گوی. بگو این که گفتی به بهرام شاه، چو پاسخ بجویی نماید راه. فرستاد با او یکی نامدار، جوانوی شد تا دری شهریار. چو بهرام را دید داننده مرد، بر او آفریننده را یاد کرد. از آن برزی بالا و آن یال و کیفت، فرو ماند بینادل اندر شگیفت. همی می چکد گفتی از روی اوی، همی بوی مشک آید از موی اوی. سخنگوی بی دانش و هوش گشت، پیامش سراسر فراموش گشت. بدانیست بهرام کو خیره شد، ز دیدار چشم و دلش تیره شد. بپرسید بسیار و بینواختش، به خوبی بری تخت بنشاختش. چو گستاخ شد زو بپرسید شاه، کز ایران
چرا رنجه گشتی براخ؟ از این پس بری رنج یابی ز ما، هماگندنی گنج یابی ز ما. سخنها همه گفت و نامه بداد، پیامی که آورده بود کرد یاد. فرستاد با او یکی پرخرد، که او را به نزدیک منظر برد. بگوید که آن نامه پاسوخ نویس، به پاسوخ سخنهای فروخ نویس. وزان پس نگر تا چی دارد پیام، از او بشنو پاسخش ده تمام. بیامد جوان و سخنها بگفت، رخی منظر از رای او برشکوفت. چو بشنید از او مردی بینا سخن، مرا نامه را پاسخ افکند بون. جوانوی را گفت کی پرخرد، هر آن کس که بد کرده کیفر برد. شنیدم همه هرچی دادی پیام، وزان نامداران که کردی سلام. چنین گوی کین بد کی کرد از نخوست، کی بیهوده پیکار بایست جوست. شهنشاه بهرام گوری در است، که با فر و برز است و با لشکر است. زی سوراخ چون مار بیرون کشی، همی دامنی خیش در خون کشی. گریدون که من بودمی رایزن، بر ایرانیان بر نبودی شکن. جوانوی روی شهنشاه دید، وز او نیز چندین سخنها شنید. بپرسید تا شاید او تخت را، بزرگی و پیروزی و بخت را. زی منظر چو بشنید از این سان سخن، یکی روشن اندیشه افکند بون. چنین داد پاسخ که ای سرفراز، به دانایی از هر کسی بی نیاز. از ایرانیان گر خرد گشته شد، فراوان از آزادگان کشته شد. کنون من یکی نامجویم کهن، اگر بشنوی تا بگویم سخن. تو را با شهنشاه بهرامی گرد، به شادی زمین را بباید سپرد. به ایران خرامید با باز و یوز، چنان چون بود شاه گیتی فروز. شنیدی سخنهای ایرانیان، همانا ز رفتن نیاید زیان. بگویی تو نیز آنچه اندر خورد، خردمندی و دوری از بی خرد. ز کرداری بد دور داری منیش، نپیچی ز بیغاره و سرزنیش. چو بشنید منظر ورا هدیه داد، گسی کردش از شهری آباد شاد. آمدن بهرام گور در جهرم و رفتن ایرانیان به نزد او. خود و شاه بهرام با رایزن نشستند و گفتند به انجمن. سخنشان بران راست شد که از یمن به ایران خرامند با انجمن. گزین کردش از تازیان 30,000، همان نیزدار از در کارزار. به دینارشان یکسر آباد کرد،
سری نامداران پر از باد کرد. چو آگاهی آن به ایران رسید، جوانوی نزدی دلیران رسید. بزرگان از آن کار غمگین شدند، بری آذری پاکی برزین شدند. ز یزدان همه خواستند آنکه رزم، مگر باز گردد به شادی و بزم. چو منظر به نزدیک جهرم رسید، بر آن دشت بی آب لشکر کشید. سراپرده زد نیز بهرام شاه، به گرد اندر آمد ز هر سو سپاه. به منظر چنین گفت که ای رایزن، به جهرم کشیدی ز شهر یمن. کنون جنگ سازیم با گفتگوی، چو لشکر بروی اندر آرند روی. با او گفت منظر مهان را بخوان، چو آیند پیشت بیارای خان. سخنهایشان بشنو و گو سخن، کسی تیز گوید تو تیزی مکن. بجوییم تا چیستشان در نهان، که را خواند خواهند شاه جهان. چو دانسته شد چاره آن کنیم، گر آسان بود کینه پنهان کنیم. وریدون در این کینه جنگ آورند، بپیچند و خوی پلنگ آورند. من این دشت جهرم چو دریا کنم، ز خورشید تابان ثریا کنم. برانم که بینند چهر تو را، چنین برز بالا و مهر تو را. خردمندی و رای و فرهنگ تو، شکیبایی و دانش و سنگ تو. نخواهند جز تو کسی تخت را، کله را و زیبایی بخت را. وریدون که گم کرده دارند راه، بخواهند بردن همه از تو گاه. من و این سواران و شمشیر تیز، برانگیز من در جهان رستخیز. ببینی بروهای پیچان من، فدای تو بادا تن و جان من. چو بینند بیمر سپاه مرا، همان رسم و آیین و راه مرا. سه دیگر که خون ریختن کار ماست، همان ایزدی دادگو یار ماست. کسی را جز از تو نخواهند شاه، که شایانی تاجی و زیبایی گاه. ز منظر چو شاه این سخنها شنید، بخندید و شادان دلش بردمید. چو خورشید برزد سر از تیغ کوه، ردان و بزرگان ایران گروه. رسیدند نزدیک بهرام شاه، بدیدند زیبا یکی تاجگاه. به آواز گفتند انوشه بدی، همیشه ز تو دور دستی بدی. شهنشاه پرسید و بنواختشان، براندازه بر پایگه ساختشان. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.